خونه گرفتیم. به من میگه پگی سبدی برای سلامت روان شستشو خوبه. وسیله کار آقا پدرام برای روز سلامت مردان. اینو نمیخواد، مثلا این خوب چیز خوبی نیست. من انجام میدم. شاعر میگه یار مبارک بادا ایشالا مبارک بادا. مبارک بادا. سلام، خوب هستین؟ سلام، خوب هستین؟ میشه مثل انسان سلام کنی؟ صدا تو چرا اونطوری تغییر صدا؟ بابا من صدام آروم حرف میزنم اینجوری دراماتیک میشه. آره متوجه شدم. در راستای تمام. ما خونه گرفتیم آقا. به به بزن زنگو. چقدر دوستتون دارم، چقدر مسیج دادیم. دست شما بابت همه دعایی که کردین درد نکنه. تو ویدیوهای قبل خونه هایی که رفتیم دیدیم و با هم دیدیم، یه نفر اومده بود نوشته بود خونه اول به این دلیل خوب نیست، خونه دوم اتاقش کوچیکه. یعنی ویدیو رو تا آخر دیده بود. نظر کارشناسی واقعا دمتون گرم و واقعا دمتون گرم که بدون مقصد برای ما دعا کردین. آفرین. بدون مقصد میدونی یعنی چی؟ یعنی من منظورم اینه که دعاتون رو محدود به یکی از این خونه‌هایی که تو اون ویدیو کردین نکردین. چون ما هیچ کدوم از اون خونه هایی که تو ویدیوهای قبل دیدین و ما بسیار ناامید شده بودیم که بسیار آدم میومد، صف بود، گرون بودن، دوستشون نداشتیم و بازم براشون اقدام میکردیم که بهمون بدن، به خاطر اینکه اون جنگو دیدیم ترسیدیم که خونه گیرمون نیاد. در نهایت یه روز تو اوج خستگی از سر کار گفتم پگا بریم خونه رو ببینیم. نه من بهش امید داشتم نه پگا. رفتیم دیدیم آقا به غیر از ما فقط 2 نفر تو اون خونه اومدن واسه اینسپکشنش. به طرز ناباورانه‌ای در تمام خونه‌های قبل هم گرونتر بودن، هم زشت‌تر بودن و هم آدمای خیلی بیشتری میومدن اینسپکشنش و هم محله هاشون بدتر از این محله‌ای بود که ما توی محله خوب، یه خونه خوب با قیمت خوب 3 نفر، یعنی ما و 2 نفر دیگه رفته بودیم و ما دیگه انقدر ناامید بودیم میگفتیم اینم به ما نمیدن، الان دوباره اینم صفه، اصلا دوربین و اینا هم نبردیم، همینجوری رفتیم ببینیم و دیدیم که هر 2 نفر دیگه با ما برای اون خونه اقدام کردن که کمتر از 24 ساعت فرداش به ما گفت آقا پدرام بفرما، خانم پگا بفرما. بعد من اینجوری هم که آقا این خونه که ما الان گرفتیم نه آدم زیاد اومد، قیمتش خیلی خوبه با توجه به چیزایی که داره. تا 3 ماه از خونه‌ای که ما الان توشیم 775 میدیم کمتره، 700 چند بود؟ 40 تا 3 ماه 740. از 3 ماه به بعد افزایش اجاره داره. اینجا خیلی پیش میاد قرارداد اینجوری مینویسن به 820، در صورتی که خونه هایی که ما میدیدیم 850 از این چیزی که دیدیم بدتر. ما حتی دیگه راضی شده بودیم تا 900 هم بریم بالا. دقیقاً. برای اینکه اینجا اینطوریه بچه. خیلی نوشته بودین که ما ملبورنیم، خونه $550 هفتگی. راست میگین، کوینزلند واقعا خونه گرونه، واقعا جنگ. ملبورن رو به خاطر آب و هواش پا نمیذارم. سیدنی هم سرده، آب و هوای شهر خودمون از همه بهتره. ای ما قربون غیرتت برم من. یعنی الان زمستون سگ سرماه، مثلا من یه هودی پوشیدم، پدرام که این شکلیه، اصلا زمستون نداریم ما اینجا و قشنگ آفتاب همش آفتاب، همش ساحل، همش. خب آقا ولش کنیم بحثا رو. خونه رو گرفتیم، الان برنامه چیه؟ خونه رو گرفتیم. باید بهتون بگم یه بنده خدایی وقتی تو خونه بودیم انقدر ناامید و خسته و فلان بود دیگه از خونه دیدن. گفتم پدرام بیا اینجاشو ببین، بیا اتاق ببین، وسط حال من اصلا حوصله نشه خونه رو ببینم. پدرام خونه رو ندید و گفت من این خونه رو نمیخوام، من از اینجا خوشم نیومده. بعد من اینجوری بودم که آقا چشه، یه اشکال از این خونه به من بگو، این خونه خیلی خوبه. هی من گفتم من اینو میخوام، تو رو خدا اینو برای من بگیر، این بهترین خونه‌ای که من تا الان دیدم. واقعا هم بهترین خونه‌ای بود که اصلا دیدم. ما اومدیم برگشتیم تو ماشین، پیغام میگفت این خونه خیلی بهتر از همه بود، این خونه خیلی بهتر از همه خونه بود. اصرار که خونه رو می‌خواستم، با ایجنت صحبت کردم، ما می‌خوایم. گفتم پدرام ما دیگه زیاد با ایجنت صحبت نکردیم، بریم وایسیم مخاطب. من یه تریکی زدم، این بود که ایجنت رو پارسال وقتش همه خونه الانمون رو می‌گرفتیم، من باهاش اینسپکشن رفته بودیم، بهش گفتم آقا پارسال به ما خونه ندادی، امسال خونه رو به ما بده. گفت باشه من همه کارامو میکنم که به شما بدم. گفتم آره خب پدرام بهش گفت پارسال یه خونه‌ای خوشمون اومد با تو اومده بودیم بهمون ندادی. حالا شاید هم نمیدونم، حالا هر چی بود که قسمت ما خونه اینقدر بده که هیچ کس نخواسته بگیره. من چیزی بهتون بگم، تمام اون چیزایی که از تغییر خونه می‌خواستیم، اتاق بزرگتر، حال بزرگتر،
قیمت منطقی، حیات بزرگ حیات داره. نگم براتون، هر چیزی که می‌خواستیم و توی این خونه که داریم میریم هست و واقعا ممنونم از دعاهای بی زیادتون. ولی آفرین این درس عبرتی شد که دعا رو بدون هدف انجام بدین، بدون دعا رو باز بذارین، بگین خدا چیز بهتری بده. نگی این خونه، بگین هر خونه، محدود نکنین. آره محدود نکنین. حیفه، دست شما در نکنه. حالا خونه رو گرفتیم، در ویدیو بعدی ان شاءالله تور تحویل خونه است، چون خونه رو به ما 5-6 روز دیگه میدن. ما 5-6 روز وقت داریم که تمام کارهای جمع و جورمون رو انجام بدیم. از جابجایی بهتون بگم، بفرمایید شما. اعصاب خوردی بعدی شروع میشه که اعصاب چالش بعدی شروع میشه که چالش جابجایی. از جابجایی بهتون بگم که آقا شما در استرالیا میتونین به 2 صورت جابجا شید. یک، اینکه کسایی که به صورت حرفه‌ای جابجایی رو انجام میدن رو انتخاب کنید، باهاشون تماس بگیرید. شرکت ها میان براتون بدون کوچکترین مشکلی جابجا میکنن. ولی یه مشکل بزرگی که وجود داره اینه که تمام کسایی که من بهشون زنگ زدم در گولد کوست ساعتی $200 میگیرن برای این جابجایی. از وقتی که میرسن دم خونه‌تون شروع میشه تا آخرین بار تو مقصد گذاشتن تمام میشه و زیر 3 ساعت کار نمیکنن. یعنی حداقل $600 ما باید پول جابجایی بدیم و از اون بعدم بدو هی بدو. آفرین. و این 3 ساعت در حالیه که ما فقط ازشون درخواست کنیم که آیتم های بزرگ مثل یخچال و تخت و کمد و اینا رو واسه ما جابجا کنن، جعبه معبا رو خودمون جابجا کنیم. حالا اگه بخوان جعبه معبا رو اونو جابجا کنن که اصلا دیگه وضعیت میره روی 5-6 ساعت جابجایی و خب پول زیادیه. نه اینکه ما پولش نداریم بدیم، من فکر میکنم که چون که ما این خونمون چی داره؟ آسانسور داره. اون خونمونم پله هم نداره، حتی صاف میری تو خونه. قاعدتا کار پیچیده ای نیست این جابجایی انجام دادن. پس من به پگا گفتم آقا بعد داشتم حالت دومو میگفتم. حالت اول اینه که شما کمپانیایی درخواست میکنین میان جابجایی شما رو انجام میدن. حالت بعدی اینه که آقا شما خودتون اگه یه ماشین داشته باشین، حتی ماشین هم میتونین کرایه کنید، ماشینی که بتونه یه تریلر چی بکشه، یه چیزی پشتش میکشه. جدا از اون اصلا کامیون هم اجاره میدن. آره کامیون ون همه چی اجاره میده و خودتون انجام بدید. حالا امروز من میخوام برم یه بررسی کنم، بریم با هم یه بررسی کنیم که آقا چی کار میتونیم بکنیم در راستای این جابجایی که یا پول کمتری بدیم یا اعصابمون کمتر خورد شه. بعد از اینجایی که ما اون خونه رو زودتر 4 روز زودتر تحویل گرفتیم و وقت داریم 4 روز اسباب کشی کنیم، با خیال راحت میتونیم توی این 4 روز هر چیزی دوست داریم رو ببریم. حالا میخوام بهتون بگیم که اگه خودتون انجام بدین به شدت کمتر میشه پولش. حالا ما چه وسیله‌ای احتیاج داریم، خودمون ترولی میخوایم، چه چالش‌هایی داره، کلا بهتون بگیم که هزینه رو بیاریم پایین‌تر، راحت خودتون این کارو انجام بدین، به کسی هم نسپارین و خیالتون هم راحت‌تر، آرامشتون بیشتره، کسی هم تو دست پاتون نمیلوله. بریم ببینیم باید چه چیزایی لازم داریم، چی کارا باید بکنیم در پروسه. شما که دست به دعاتون خوبه، برای ما هم دعا کنین در پروسه اسباب کشی با خود یخچال نشکنیم، تلویزیون از بین نره زمین. تا حالا این کارو نکردیم ولی چون میدونین که اگه من خدای نکرده یه دونه خط رو اون یخچال بیفته منو دیگه تو ویدیوها نمیبینید. آره پدرام با یخچال جلوی در میذارم. چقدر بیادبی، من کجا با تو این کارا رو کردم؟ اینقدر از این کارا میکنه، مردم میان میگن یه ذره با آقا پدرام مهربون. خب حق دارن. بابا من خونم تو این زندگی تو شیشه است. چقدر پر من صبح تا شب تو این زندگی مس میسابم. چطور تو پاره میشدی تو ویدیو قبلی من نبرد؟ ما رفتیم درد دل این مرد باشه یه سری دروغ تحویلتون میده. زشت نیست فعلا. وای. از اونجایی که خونمون حیاط داره و خیلی چمن، به چمنزن احتیاج داریم. ما هیچ وقت توی زندگیمون چمن نزدیم و ویلکام تو چمنزنی و زندگی حیاط بزرگدار. چون تو آپارتمان بودم من کل زندگیمو، پدرام هم همینطور. و قیمت ها رو میبینیم. ماشین چمنزن این چنده؟ $600. $600 یا امام. $399 هم داره. اینه باتریش کوچیکی تره. آره خلاصه ماشین اینا از ایناست که مخزن داره چمنه رو جمع میکنه. همشون همینجوری ان دیگه. آخه بعضیشون مخزن نداره. کلش همینه. $369.
خیلی جعبش بزرگ نیست، خوبه. بعد اینا خوبیش اینه که باتری ان دیگه تو اینجوری. نمی‌خواستی دیوالتو بگیری؟ گفتی یه چرا برندی دیوالت هست. هم خوبه ولی بعد ببینم الان فعلا ببین من از رنگ این بیشتر خوشم میاد. سعی کن سبز رو بخری. من تو کار رنگ. لپتاپ به چه مشخصایی می‌خری؟ رنگش صورتی باشه، خوشگل باشه. متوجهم. درسته. الان منو مسخره کردی. من؟ آره. خاک میستر. دیدی اینو فرست ایده، وسایل فرست اید و کمک‌های اولیه توی همچین چیز انقدر کوچیک. بعد $5. چه جالب. خلاصه امروز روز تحقیق و تفحص و بررسیه و از چمنزن شروع میکنیم. فعلا نمیخوایم بخریم چون احتمالاً چمنه رو زده به ما تحویل میدن و ولی حالا اینجا تو این فصل بهتون تو هوندا این داره فصل بیشتر چمن باید تو این بزنیم. فصل یه اصطلاحی دارن اینجا که شما میگن، خود اوزیه اینو میگن شما چمن‌ها رو میزنی میشینی یا آبجو میخوری، دوباره باعث میشه این تایمش میگذره که دوباره بعد لازم باشه چمن‌ها در بیاد به خاطر بعد بارون چمن‌ها رو زیاد. بزنی. خیلی اینا خوشت میاد نه؟ یک چیز کامله. من تنها 1900. دلیلی که از اینا خوشم میاد اینه که تو همیشه دوست داشتی یه دونه از اینا تو کمد داشته باشی. بله 100%. همه خانم‌ها دوست دارن داشته باشن. مردم که اصلا کل پکیجش 1911. بله. کمتر هم میتونه باشه نه؟ تخفیف میگیرم. چشم. اینجا محل چونه زدن و ایناست. ببین تو اون جعبه $10 چیه؟ پاور چارجینگ استیشنه. من عاشق اینم که یه چیزی میندازن اون تو، برم دست کنم ببینم چی دارن. ببینم چی دارن. میخوام الان عاشق هر چی هستی نگی به بچه‌ها شاید. نه تو سبد مثلا بچرخم این چیزای تخفیفی رو. آره پگی سبدی اصلا از بچگی به من میگه پگی سبدی. زشت نیست پگی سبدی یعنی والا چی؟ ما تو هر مغازه‌ای رفتیم دیدم یه نفر تو کمر تو سبد خم تخفیفا رو شده. همه دوست دارن، من تنها نیستم، همه خانم‌ها عاشق تخفیفن. تو چرا فقط راجع به خانوما صحبت می‌کنی؟ من چون سوالم اینه. خانومم، راجع به آقایون چی بگم؟ مگه من آقا بودم؟ الان مثلا آقایون دوست ندارن اینو داشته کافیه. باشن. اون چی هست؟ کاب جمع کن. چرا آقایون باید کاب جمع کنن، سیم جمع کنن، لوله کشی کنن؟ باید سگ کار کنن که خانوما خوشحال باشن و بزرگترین 100%. فضیلت هر مردی این مرد است. برای اینکه خانم خوشحال نگه داره. 100%. و خوشحالی مردی که خانومش خوشحال نگه داره خودش خوشحال‌تره. خوشحالی مرد در گروه خوشحالی خانمشه. تموم شد رفت. واقعا میگم. بعد خوشحالی زن در گروه چیه؟ واسه همینه خیلی مرد دیگه ازدواج نمی‌کنن. آفرین دقیقاً صداقت دوست. بعد خوشحالی زنه در گروه چیه؟ بچه‌هاش خوشحال باشن. ولی خداییش حقیقت میگه واسه همینه که مردا 50 میدونستین من دارم تحقیق انجام میدم 50% مردا احتمال کمک خواستنشون کمتره. ما یه ماه دیگه هفته سلامت روان مردان هست و مردان میل به خودکشیشون 30% از زنا بیشتره. بهتر بکشن. و تو آمار خودکشی 70% مردا بیشتر خودکشی میکنن. بکشن تموم شد. بچه ببخشید شوخی میکنم. آقایون محترم من چاکرتونم. الان میرن آن فالو. بچه‌ها دیگه خودتون میدونین دیگه تیم پدرام برسون تو کامنت. یعنی ما هنوز خونه جدید نرفتیم داری دنبال خرید میگردی. یه مرضی تو استرالیا وجود داره. میخری خونه تو دیگه جا نداشته باشی. برات. میری خونه بزرگتر میبینی یه ور خالی مونده دوباره میخری. بعد اون خونه بزرگتره که نسبت به خونه اولت بزرگتر بود دوباره کوچیک میشه. دوباره اون خونه رو میخوای بزرگتر کنی. این انسانه طمع میکنه. الان ما یه میز داخل خونه خودش این طمع رو نداره ها، فقط راجع بقیه حرف میزنه. من راجع به خواص انسانی صحبت میکنم. الان یه انسانی که الان یه بالکن داره، بالکن میگن چی میگن؟ خب تو حیاط میخوایم با دوستامون دور هم بشینیم اینجا پشتی میذاریم کف اونجا هم فرش پهن میکنیم با پشتی. چرا؟ بابا به سنت ها برگردیم. ولی من فکر میکردم الان تو خونه الانمون همه چی دارم، ولی الان اینا رو برم تو اون خونه بچینم چی نداری؟ ولی الان نمیخوام بخرم، میخوام بچینم. آره مشخصه. اومدم ایدیا بگیرم. همه چی از یه ایدیا شروع میشه. ولی این میز خوشگله. این $279. این ولی خوشگله. ما یه چیزی زده به سرمون. این میز الان خب $449. من براتون یه میز خیلی خفن‌تر از این میسازم با همین قیمت. بابا رفته یوتیوب نگاه کرده. جو گرفتتش میگه من همینو میسازم. راستم میگه آقای اینجوری کنار هم. اینا همه چی آماده است، فقط بعد ببری و صندلیش هم درست کنی. تو که بلدی. صندلی گرونه. ایناشو ولی خداییش قیمتش خوب میکنه. پارگیش نمیارزه.
به نظرم 149 تا نسبت به اون چیزی که تو میخوای ترکمون بزنیم. این چنده اینم خیلی خوشگله بگه اینو نکن. بیا این 1400 و فلان. این ولی خداییش خیلی خوشگله. پگا اینم درست میکنم واسه. اینجا الان معطفی. اینم واسه درست میکنه. این درست. اینو یه عکس بگیر من مشکیاشو حذف کن. نه دیگه آهن دیگه. اینو دوست ندارم. چوبیش کن. نمیشه که نمیمونه. از این اتیکش خوشم نمیاد. نه خوشت بیاد. یه عکس از با موبایل من از این بگیر. اینم خوشگله ولی. این یکی چنده؟ این 522 تاست. بیا این خوبه دیگه. این 390 تا همینو بگی بریم. نمیخوام خیلی درازه. درازه؟ خیلی درازه. اینقدر جا بخوام میز بذارم دیگه هیچ کار دیگه نمیتونم بکنم. میز تا اینجا. بس دیگه. مهمون میاد سر پا وای میسته. یه شب دو شب ما خودمون دو نفر کوچولو این بغل میشینیم. مهمون اصلا نمیخوام بیاد. تو ویدیوی قبل من میگفتم مهمون نباید بیاد. تو چرا اینجوری شدی؟ به مناسبت روز سلامت روان میخوام یه دونه آینه بهت، سلامت روان مردان، یه دونه آینه بهت کادو بدم. برای سلامت روان. اگه تو تمیزی خیلی خوبه. تمیزی برای سلامت. باشه. تو اگه گفتی این چیه؟ جارو خاک انداز. نه واسه یه چه استفاده ایه؟ خاکگیری. نه عشق من این واسه اینکه باربیکیو میکنی اشه. واسه خاکه زغاله. پس واسه سلامت روان خودت یه دونه به خودت ارائه بده. نمیخوام هر چی که هست جاروه. حالا هر چی بگیره. جنس ناکن چی جنسیه ره؟ لا خودت هم بشوری بسابی. برای سلامت روان شستشو خوبه. حالا من گفته باشم من به فکر سلامت روان همسرم. ما که چیزی از قایم کرد چیزی واسه قایم کردن از هم دیگه نداریم. یه دونه از اینا هم بعدن میخوام بخرم بذارم وسط چمنا. حالا وسط چمنا که آتیش بگیره نه. که تو حیات پگا آتیش خیلی دوست داره. آتیش هم روشن کنیم. علاقه به گل و گیاه به نظر من از یه جا میاد. از علاقه‌ای که تو خونتون مامانتون به گل و گیاه داشته و تمام. و من واقعا فقط دوست دارم راه برم. من که یه روزه آینه باید بخرم اول از همه. این الان $83. خب چرا نمیخری؟ همین الان بخر. بریم جابجا شیم. واقعا جابجاییم ولی قیمتش خیلی خوبه. اون پشتی از همه بلندتره. اون بلندتره گرونتره. بله. اب نداره. اینو میخرم میذارم روی یه سپاهی اینجوری خوش میکشی بالا. خب داشتی میفهمونین علایق به گل و گیاه به نظر من از این که تو خونتون چقدر با گل و گیاه درگیر بودیم و مامانتون این کارا میکرده ربط داره و مامان من عاشق گل و گیاهه و هنوزم داره. هنوز جلوی خونه‌شون نمیدونه چیکار کرده. پارک درست کرده. جلوی آپارتمان مامانم اینا اینجوری آپارتمان یهو جلو خونه اینا پارک جنگلیه. خودش تکیه. وسیله کار آقا پدرام برای روز سلامت مردان. سلامت روان مردان. خب آقا برای اینکه خودتون بخواید موو کنین هر چیزیو یکی از چیزایی که نیاز دارین چیه؟ دالی. استاد میدونی 50 سال داره خودش وسیله موو میکنه. حالا انگار نه اولین بارشه. خب بفرمایید. با توجه به دانش‌هاش از یوتیوب داره خدمتتون ارائه میده. بفرمایید استاد ما گوش میدیم به شما. 259 تا میخوای بدی به این. حدود 300 400 تا دیگه هم وسیله میخوای. زنگ زدی میومدم برات میبردم. نه خودم جابجا میکنم ولی خودت جابجا میکنی یخچالو میدی به فنا. این چه جالب که چیز داره. چه جالب. چیز داره چی داره؟ اون چیه؟ آها تناب داره. و شما هر چیزی رو میتونین تناب پیچ کنین به راحتی. سوال دارم واقعا بعدش میخواین چیکار کنین؟ گفتم من اسباب کشی تموم شد میخواین این چیکار؟ همه وسایل کمپ داریم و باید جابجا کنیم. من هر دفعه میخوای ببری؟ آره. خیلی بزرگه برای این کارا. نه خیلی به نظر من اجارهش کن. ببین کجا اجاره میدن؟ همین بانک اینو اجاره میده. خب خلاصه یخچالو اینو میذاری زیر یخچال. اون یه ذره لبه کافیه برای یخچال. وایسم روش ولم کن. به خدا میزنی من از این گروه پیمانی میزنی زمین میری زن میگیری. نقشم چیز نشد. نقشت فهمیدم. 350 کیلوگرمو برمی‌داره گلم. من که 50 کیلو هم چیزی نیستم. 6 تا تو رو با هم دیگه برمی‌داره. بریم اجاره میده. به نظرم خریدنش بی‌مورده برای اینکه
حالا کار ندارم، پول مولش به کنار، بعدا میخوام چیکارش کنیم. کل یه ور خونه رو میگیره، انبار رو. بعد برای سلامت روان خودت گفتی باید از اینا داشته باشه. حالا چیزای دیگه فکر کنیم. ببین من فقط یه سوالی دارم که این یخچال الان بذاریم اینجا، خب وزنش میفته اون پایین دیگه، رو دسته من نمیفته. مدلای دیگه هم داره اونها. چرا اون توسیه رو دوست نداری؟ این توسیه اون راحت تره که. این توسیه 299 هم هست، بیشتر از اینه. میدونی خوبیش چیه؟ الان که من اینو دیدم فهمیدم. اون تنابو برای شوهرم من نکشیده. نه دیگه گفته این سیفتیه، بعد از اینکه مصرف کردی تنابو ببند. این اوه حاجی من عاشق این شدم. این بهتر نیست؟ میدونی چرا بهتره؟ بیا نگاه کن. چرا؟ بیا اینجا. بعدش مدلای دیگه هم میشه. این یخچال میذاری روش، خب. 2 تا چرخ هم این پایین میاد، این چرخایی که اینجاست. دیگه رو دست تو نمیاد. آره دیگه وزنش رو دستت نمیاد. این کلا مدل صاف هم استفاده میشه اینجوری وایسا. آره اینجوری هم استفاده میشه. این واسه یخچالش خیلی خوبه حاجی. این چیز بهتریه خداییش. میخری بعدم برای سلامت روانم؟ اینو بیشتر دوست داشتم برای سلامت روانت. چسب دادن که باز نشه ولی جذاب بود. 300 دلار. آره از این زردم خوشگل تره. من از نظر زیبایی شناسی وقتی نگاه میکنم، بعد از این کارمون کردیم میرم تو صورتی رنگش کنی یا سفید تازگی به سفید کنار شدی. تختمون بذاریم. الان مثلا من تخت و تلویزیون و ماشین لباسشویی و ماشین ظرفشویی چقدر میخوای برم تو کار موومنت؟ منم موافقم. کمر رو قوی دارم. پدی مووینگ. بچه‌ها زین پس برای جابجاییاتون ما کمتر میگیریم. ما اینو رنت ما میدیم. ساعتی 150 دلار میگیریم از شما. آره پدرام ساعتی 100 دلار هم بدیم میاد. تو چرا قیمت رو میری؟ الله، یعنی با من همیشه همین کارو میکنه. یعنی واقعا من در هر راستایی قرنزم بگو خدایا شکرت. باش چشم، خدایا شکرت. اسکوتر نه چیه؟ عشق من ایشون اونو که گرفتیم 300 دلار، این 159 دلاره. 149 دلاره. اینو می‌خریم. میدونی این چیه؟ شما تشک رو نمیتونین 2 نفر بدبختی بکشیم. 2 نفره که نمیتونین تشک رو ببریم. خب آره. تشک رو میذارین رو اینجوری و تو اونور تشک هول میدی، من اینور اینجوری میریم. جان تو میشه من یه دور با این اسکوتری برم؟ جای پا نداره. یه دقیقه بگیر. نه نمیذارم. نه بعدا من میخوام بشینم. اینو نمیخریم اصلا، این چیز خوبی نیست. تو تمام ذوق و هنر و کودکی های من که میخوام بهش برگردم. کودکی زمان کودکی بود. میخوام سوارشم اونو برم. میدونم. اون چیز خوبی بود، اونو بخری من اوقات فراغتم سوار میشم. باشه چشم. مرد نمیذاره من هیجان انگیز باشم. بابا روز سلامت مردان، روز سلامت زنان نیست که. اونو بخر برای سلامت روان خودت. روز تو تموم شد بعد استفاده کنم. نه امکان نداره. خانیما وقتی میریم مرکز خرید، رژ لب بخرید، آقاتون وای میسه بغلتون با حوصله نگاه میکنه، قرم نمیزنه. وقتی اومد از اینا فروشی که شما اصلا نمیدونید چیه باهاش چی کار میکنن، سعی کنید شما هم صبوری کنید. خب پشت سرش برین. این چی هست اصلا؟ یا ابوالفضل میخواد من رنده کنه. نه آقا، میزره که خودم قرار شده بسازم. خب چه 400 خورده دلار بود. این 700 دلاره. 700 دلاره. اینو میزنیم میزنی و بارشا رو انجام میده. تو این کارا نیستی، دست پستو میدی میره. بعد میشه برای سلامت روان مردان باید اینو بخرم. اسم این ویدیو رو بذاری سلامت روان. واقعا انقدر راجع به سلامت روان صحبت کردی. بیا 119 تاییش هم داره. یهو میره توی آیلی. بیا من نمیفهمم. اینو میشه بردارم ببخشید. من این ور رفتم. ببخشید. بذار زمین. تو میخوای من رنده کنی؟ خیلی حال میده. نگاه کن. نه خداییش نگاه کن. 119 دلاره. خب میبری. خب چیو؟ میز درست میکنم واسات. ولم کن. من انجام میدم. چرا فکر میکنی تو میز بلدی درست کنی؟ چرا بلد نیستم. یاد میگیرم. یعنی میز میخوای برای بیرون رو بالکن درست؟ بله. بالکن نداریم حیاط. میشه 249 تاییشو بخری برام؟ من بین 119 و 249 249 ترجیح میدم. خدا رو شکر، آفرین. ولی 700 800 تایی ترجیح میدم. نه این خوبه. این الان کار منو راه میندازه. یه دونه از اینا میخوان؟ نه الان مثلا 50 تا کارت تا الان درآورده. 50 تا میز طراحی کرده. گوش کن. من میزو میسازم.
خوشحال بودی؟ آقا 249 تا بده این میز آماده بخری بر خونت. بابا ولی خب کار به دست تو- تو نمیشه. کار دست همسرم باید باشه. آفرین. میز. من میرم توی آیل دیگه حوصله‌ام سر رفت. داخل 199 تا. وای. بعد جالب آشغال جمع کنم داره، یعنی میزنی خاکش هم میکشی تو خودش. آره. بغلی هم چیز خوبیه 299 تا. من حالا یکم باید بیشتر تحقیق کنم. 5 سالم وارانتی داره. یکم در باید مورد برش چوب و اینا. الان وقت چرا اضافه من مسخره نه میکنی؟ میگم وقت اضافه داری میخوای میز درست آقا کنی. مگه ما یه میز واسه بیرون نمیخوایم؟ چرا؟ ترجیح میدی $700 میز بیرون بخریم یا اینکه میز من درست کنم به یه دونه دست؟ یه دست کنده شده افتاده اونور. حالا نگاه کن اگه من خفن درستش اب نکردم نداره یه دست اضافیه کلا. این چیه؟ داشتی میگرفتیش سر راه. نه داشتم نگاه میکردم چیه، چه جذابه. برو حالم بد شد از این ابزارالات. برو تو چیزای جینگول بینگول خوشگل. اون چیه؟ این نگن چون تو استرالیا تفنگ قدغنه، خب با اگه من بخوام کاری بکنم منو بکشی این منظورت. مت بادیه میزنی یه دونه کافیه. من نه. رفتم بچه شما شاهد باشین میخواد منو بکشه. این روز سلامت اگه مردم دیدین چه روز خوبی تو ویدیو خداییش. بعدی من نبودم بدون این این هفته چین سلامت اره روان. داسته چیه اینم خوبه. آها اینا هم خوبن که قشنگ میبری میبینی. زشته این یه زشته تهدید این واقعا. ویدیو میتونه بله، اثر جرم متوجهم. باشه. چرا من دارم از من ابزار میتونم با این ویدیو برم از تو شکایت کنم بگم من تهدید به مرگ شدم. اینجا نه. استرالیاست. خانوما خیلی مقدمه. بابا من یه خانم. هفته واسه خودم دارم، چون یه هفته هر کاری دلم بخواد باید بکنم. یا امام. من فقط واسه اطلاعتون بهتون دارم اینو میگم که شما برای 4 ساعت همین بند تنابدار و پله بالا برو این دالی اینجوری و 4 ساعت $15 24 ساعت $19 یه هفته $86 میتونین اجاره کنید و اینم چیز خوبیه دیگه، میدونین چیز پرقدرت و خیلی قویه. قویه. راحت میتونی یخچال جابجا کنی بیاری پس بدی. آره من که اونو میخرم، ولی واسه کسایی که خیلی اشتباه سلامت روان کردی. براشون مهم نیست، خب بخری چیکار کنی؟ اجاره کن دیگه. سلامت روان. تمام این دستگاه‌ها رو اجاره آره، میدن. اینجا تیکه‌های هر کاری اجاره‌ایشه. که داشتین اجاره اینم کنید اجاره راحت. میده حاجی. این سنگبره، دردم دیگه نداره. میدونی نمیفهمی اصلا چی شده. آره سرعتی. متوجه شدم. اینا چی هم پشت سرت همه تخفیف؟ آها داشتی میرفتی برای خودت نکن. من جدم گیراست. سر کار ما هم کارا یکی دونه از این هیترها. الان مثلا خیلی فصل سردیه، استرالیا کافیه یه باد بیاد، چون توی شهری که ما هستیم کلا سرد خیلی نمیشه. تا یه باد کوچولو میاد یکی دونه از اینا دارن، از این هیترها میذارن زیر پاشون زیر میز، از پایین گرم میکنن. بعد اتاق سرده، چون از پایین دارن گرم میشن دیگه اون هیتر اصلی اتاقو نمیزنن. منم نشستم این بعد هی با خودم میگم یه دونه بخرم، بعد میگم بخرم بعد چیکار کنم، مصرف برقشون بالاست. ولی چون سر کار با برق سر کار میزنی حالا اشکال نداره، همه زدن ما هم میزنیم دیگه. ولی الان دیدم $25 خیلی خوبه دیگه. $25 چرا 15 شد $15 نمیشه؟ بعدا اگه یه خونه‌ای بریم که سولار داشته باشیم، ان باتری اینجا داشته باشیم، بله درست. وگرنه اینو خونه یه ساعت روشن کنی پول برق رفته. من این فضا. سلامت روانم تحت تاثیر قرار میده. ولی اینو برمی‌دارم. ولی یه چیزی هستا، نگاه کن یه چیز دیگه، یه مدل دیگه هم هست. این چه فرقی داره؟ نگاه کن من نمیفهمم. لو پروفایله این میچرخه. خب این چرخونکی داره، این چرخودنکی نداره. این اصلا یه مدل دیگه است. چرخ و دونکی کدومه؟ جون چرخ و دونکی ندارم. این چپ و راست میشه، اینجوری چپ و راست میشه. نمیخوام چپ و راست کنم. پس اینو بخری هیچ فرقی با هم دیگه ندارن در خب غیر این قیمت صورت. اون 15 آخه سایزی بزرگتره. کلا اون سایزش به خاطر این تیکه پایینش بزرگتره. وگرنه ناکی هیچ فرقی نداره. 2000 وات 2000 وات هیچ فرقی نداره. میخوای در بیار ببین. یه دونه باز هست. نگاه کنید من باز نکردم و اینم همینجوری بود. وگرنه من اصلا اهل باز کردن چیزی نیستم. راست میگی. ولی به نظر من دور زدنیش بهتره. چون حالا یه شاید لازم شده دوری بزنی. نه به یه جای پات میزنه، بعد اونجای پاتو بریون میکنه. آره بعد این بعد پاتو تکون بدی. آره 25 تا هم واقعا قیمت خوبیه.
برای این چیزی که از پایین اون گرم میکنه. اره‌ای که من میخوام بخرم $250 گرونه. این بعد سلامت روان مردانو میگن در چه حالی ولمون هسته. کن با اون سلامت روان. مردا هیچ وقت روانشون سلامت نیست. اینو چرا نمیخری؟ نکن $159 چیز خوب. روزی یه ربع سر کار میخوام اینو روشن کنم. یه لحظه فکرم چشام چپ شد. چرا اینجوری میکنم؟ این هم چیز خوبیه، نگاه کن. وسیله بعدی که احتیاج داریم یه دونه از این تخته هاست. برای اینکه مثلا ماشین لباسشویی، ماشین ظرفشویی روی این بذاری و با این ببری. یه سطح صافه. تشک هم میتونی بذاری روش. تشک هم میتونی. و اون چیز بلنده بود که یه خورده از این لاستیکای بزرگ داشت. اونو نمیخوایم، اینو میخوایم. زرده که تو این ولی ویدیو. لاستیکاش بهتره ولی قیمتش $84 دو برابر اینه. چرا لاستیک چیه؟ من صدا میدونه کن. مهم نیست بابا، یه روز یه نصف روز میخوای استفاده کنی اسباب کشی کنی. من واسه این که مگه اسکیت تو سر کلت نیفته. قبل اسباب کشی بریم کله تو رو گچ بگیریم. کن چقدر فرق داره راه رفتنش. همونه. خیلی اون فرق بی داره. صدا میره، این با صدا میره. به خاطر 2 برابر قیمت و اینکه فقط یه نصف روز استفاده میشه. چرا یه نصف تو خونم استفاده میکنی؟ من روشین برام میکنی. آره خب تو سختت راه رفتن همیشه. میذارم رو بیا. جدل موندی. دوست دارم بیام، هم سمت راستم کسی هم سمت چپم. Sorry. اوه داشتی به چاخ ما میرفتی. این خیلی تنده، این نگیر. خیلی من این بخوام بازی کنم. بابا این نقشم داشت میگرفت چی باورم نمیشه. نه اشتباه سوارش شدی آخه. نکن بعد در حالت آفرین. چیز خوبیه ولی میگم که خوبه شما بگیریم. اون بهتره. نه اینو یه 2 تا پا بزن برو جلو. بله چرا نه آدم میتونه میاد حالا شانس. اشکال نداره برو. تو میتونی. برو. یه دقیقه واستا. خیلی یه دقیقه خوبه. واسه یکم بده عقب‌تر. چرا؟ کار دارم. چه باز شدیه. زشته. دیدی چه خوب بود؟ خیلی خوبه. اومده سمت بندی هاش چوب بگیره میز بسازه. نگاه کنید آمادهش هم اینجوری این تخت چوبا هستن. ولی پدرام دوست داره چوب واقعی رو کنار هم بچینه. الان این اون ستایی که کنار همن عالیه همه چیزش. عالیه. ولی من فکر کنم اندازه‌اش کوچیکه. من دارم فکر می‌کنم بزرگه. ارتفاعش بعد ببینی اون فضایی که داریم واسه آره. چیز من کردن فکر میکنم چقدره؟ که این بهتره چون این میشه میز 6 نفره. خب این میشه میز 8 17 نفره 8 نفره یه اون خیلی زیادتر. بزرگ. خیلی اون بزرگ. زیادتره. نه میز بزرگ خیلی این خوب. الان ارتفاعش داریم عزیزم خیلی بلنده. نه. خیلی بلنده. 1 و 8 2 الان 3 این ناکن آره چقدر همین رو بزرگه. بگیرم. غیر از این هیچ چیز دیگه ای نیست. فقط میدونی من مشکلم چیه؟ مشکلم اینه که این ضخامتش 2 میله 2.4 میله. من کلوفتر دوست دارم. چقدر جالب. چوبای گردم هست که برای پایه آدم درست کنه. یعنی تمام چوبا برش زده برای کسایی که اهل این کارا هن. خیلی هم پدرام علاقه‌مند شده به این کارا جدیدن. اینقدر میره ویدیو یوتیوب نگاه میکنه، یوتیوب همه رو وسوسه میکنه. این چیه؟ چه خوشگله. این میزی که الان ما اونور دیدیم $1600 بود. درست میگم؟ بذار عکسش هم بهتون نشون بدم. عکسش شاید هم بذارم اینجا. این میزه. اوکی. خب الان همینجا دیدیم. میدونی چیکار میکنه؟ میاد این چوبه رو میخره. این چوبش. خب دقیقاً همین چوبه. یه دونه رزین فزین میذاریم بارش خورده. چقدر؟ 70x70. اینو میذاره بغل هم دیگه اینجا. یه دونه چوب از زیر بهشون پیچ میکنه. بعد میاد اینور. پایش هم موجوده. پایش هم $34. اونا دونه $61 بود. 3 تا از اونا میخواد میشه $120. 3 تا نمیخواست بیشتر میخواست. نه دو ارتفاعش خیلی بیشتر از اون میزه بود. نصف میشه. اینم میذاری اونجا زیر پایش اینطوری. همچین میزی میشه با تنه های چوب. با تنه های چوب. با دیگه پایه هم نیازی نیست زحمت بکشین. حدوداً
$20 و کار دست خودته و $1600 پول نمیدی. تازه پایه این مدلی هم داریم. خیلی بخوای آسون‌تر پیش بری، پایه این مدلی هم داریم اگه دوست داشتی. این پایه واسه میز وسط هم خوبه. داشتم به همین فکر می‌کردم. اگه شما این پایه رو بگیرید با این تخته هایی که حتی پشت سرتونه میتونید میز ناهارخوری درست کنید. کافیه اینجا یه ذره خلاقیت داشته باشی و حوصله و صبر. کی بیاد؟ یکی بیاد من از دست این مرد تو این چوب فروشی ها رها کنه. بیا اینو نشون بده. این چوب دیگه ضد آب میشه براتون، گرونتره. چوب اصیل استرالیا، رنگش قرمزه، ضد آب میشه. ما اومدیم اینجا شبیه پمپ بنزین، همونطور که میبینید پمپ بنزین اینجا لوکیشنیه که اینا رو اجاره میدن. ما قراره از اینا بگیریم، وصل کنیم به ماشینمون و با ماشینمون بکشیم. این چقدر بزرگ و خوبه، ولی مسئله اینه که خیلی بزرگه. وصل کردن این به ماشین داستانه. تو اصلا وصل کردن اینا به ماشین بلدی؟ نگاه کن چقدر سیستم داره. اصل من میاد پشت ماشین وصل میشه، زنجیره هم وصل میشه به پشت ماشین. همین، هیچ چیز خاصی نداره. قفل باید بشه به پشت ماشین. این تو قفل میشه، این اون تو اونجا قفل میشه. این خیلی بزرگه. ولی مشکل اینه که شما وقتی که صف ندارشو میگیری، خب باید همه چیزایی که میذاری و به این بغلا ببندی، سکیور کنی که تکون نخوره و قانونی هم بعد روش یه چیزی بذاری که بسته باشه. ولی 1500 نفر رو دیدیم که روش نبستن. آره، ولی منظورم اینه که ببندیم. همینه دارم با همین سایز و بسته مثل بغلی، ولی با این سایز. آره. حالا یکم کوچولوتر و کار ما رو انجام میده. این بستشه، ولی من فکر میکنم این رمپه. این میاد پایین، احتمالاً از روی این رفت آمد میکنه. این که رمپه، اونم رمپ داره. اینم رمپه، باز میشه میاد پایین. نگاه کن اینها. این توریه میاد پایین. میخوای باز کنی؟ میتونی الان بازش کنی. رمپه. آره میاد پایین. میاد پایین دیگه، قشنگ میتونی یخچال با خیال راحت ببری بالا. آفرین. حتی اون کوچیکه هم اگه 4-5 بار بخوای بری کار ما رو جواب میده، ولی ما آدم 4-5 بار رفتن نیستیم. یه بار لود کنیم بریم دیگه. چه خوبه که رمپ دارن. همشون رمپ من دارن. فکرم خیلی مشغول رمپ بود. نه، این درش باز میشه، روش راه میری، اونم درش باز میشه، چون که باید وسیله ها رو آدم نمیتونه بذاره زمین بلند کنه. آره، مثلا تو یخچال داری با اون چیز روان من میاری. خب البته اینم راه داره، من خوندم میذاری اینجا هول میدی میره بالا، ولی وقتی رمپ داره دیگه صاف میره بالا دیگه. میری بالا دیگه. من میگم تو انقدر آدم حساسی هستی، همه رو سفت و بستم میکنی به این چیز خوبیه. بعد دوباره تنها بشه بخریم، ولی اگه بسته اینو اجاره کنیم دیگه هیچ کاری نمیخواد بکنیم. خوبه، بستاش هم خوبه. میدونی؟ آره. فقط میدونی الان ابعاد این چقدره که ما از این بزرگتر باید بگیریم که یخچال توش از این بزرگتره. قدش 1.80، ارتفاعش 3 متر. همینو فکر کنم بسته دیگه. فکر کن همین بسته. درست؟ باید بزرگتر باشه که ما بتونیم یخچال توش ایستاده جاشه. بله. خب این 3 مدل مختلف بود که ما اومدیم از نزدیک ببینیم که چی به چیه. واسه اطلاعتونم بگم، مثلا اون اولیه واسه یه روزش اجاره $60، این مثلا یه روزش $90، این $110، بستش $130. همین حدوداست واسه یه روز اجارهش. منظورم اصلا پول خیلی زیادی نیست و خیلی کار قبول داره، خیلی کار منطقی تریه. آره، حداقل اختیار دست خودته. آفرین. خب ما امروز تعطیلمون رو رفتیم، تحقیقاتمون رو کردیم، ترولیامون رو دیدیم، اون چیزایی که می‌خوایم بگیریم به سلامت روانمون رسیدگی کردیم. ولی خیلی خیلی خوب شد که دیدیم الان دقیقاً می‌دونیم چه چیزی که پشتمون می‌خوایم بکشیم. تریلر میگن فکر کنم. چی می‌خوایم، چه ابزاری لازم داریم. خیلی خوب و راحت بود، از اون چیزی که تو مغز آدمه راحت‌تره. دقیقاً هفته دیگه این موقع اسباب کشیه. دقیقاً دیروز امروز شنبه، یک شنبه است. ما شنبه اسباب کشی دیروز امروز که فردا پس فردا شده، فرداش بعد دوشنبه، سه شنبه، چهارشنبه شده. هفته دیگه جابجا میشیم. بالاخره هفته دیگه جابجا شدیم. چون پیچیده می‌کنیم. خونه میخوام بهتون بگم، من خیلی استرس داشتم حقیقتا. واقعا هر خونه ای میدیدم یا خوشم نمیاد یا گرون بود یا به ما نمیدادن، رقابت زرش زیاد بود.
یکی بهم گفتش که اون چیزی که قسمت توئه به تو میرسه، اون چیزی که مال توئه، سهم توئه. اگه شما به این اعتماد داشته باشید، اون استرسی که من بعضی وقتا به جونم میفته بعد یهو ولم میکنه رو نخواهید داشت. هیچ کس حق و سهم شما رو نمیگیره. یکی دیگه هم دیدم تو کامنت ها نوشته بودین که متعجب نشینن که بهتون خونه نمیدن، شما مهاجرین با اونا فرق دارین، عضوی‌ها تو اولویتن. من نمیدونم اگه من تو جایگاه صاحب خونه باشم تو این کشور 5 تا ملیت مختلف برای خونه من اپلای کنم، به کدوم خونه میدم؟ آیا به ملیتش نگاه میکنم یا به درآمدش و موقعیتش و به چی نگاه میکنم که بهش خونه میدم؟ ولی هر کسی به ما به خاطر اینکه ما ایرانیم خونه نداده یا مثلا اسممون از لحاظ اون اونره نگاه کرده دیده اسمشون یه اسم خارجیه، من اینو نشیندم، مثلا پدرام قفوریه، مثلا فکر کرده قفوری عربیه، قفوری مثلا خونده، حال نکرده، مثلا داده به جیمز نمیدونم فلان خونشو. من ایرادی نمیگیرم، مشکلی هم باش ندارم، انتخاب خودش بوده. ممکنه کسی دیگه بیار که دستش در نکنه که بهتر از ما یا بدتر از ما بوده. همه جا این اتفاقات میفته. نه همه استرالیایی ها نجات پرست هستن، نه همشون نجات پرست نیستن. اصلا این کلا این نجات پرستی کلا که چیز بدیه و واقعا هم هست و هم تو نیست. کشورهایی که مهاجر پذیرن خیلی کمتره، ولی من مطمئنم تو کشور ما خیلی بیشتر نجات پرستیم تا اوزیا. آره ما خودمون ایرانی‌ها فکر می‌کنیم نجات برتریم، هیچ کی مثل ما در حد ما نیست، ما اصلا با کلاس تریم، ما فلانیم، اینجوریم اونجوریم. کار ندارم. خواستم جواب بدم که هر کسی هم به خاطر به جواب اون کامنتی که اینو گفته بود بگم هر کسی به خاطر اینکه کی بیشتر ضرر کرد ما مهاجریم و ما خارجیم به ما خونه نداده هیچ ایرادی نداره، فدای سرش، اون عقایدش بوده، ایشالله که بعداً اصلاح بشه با خوبی ما. و توی اخبار و این چیزا ما چند وقت پیش شنیدیم که یکی از نخست وزیر نمیدونم رئیس جمهور استرالیا اومده گفته که مهاجرا نباید بیان. نه، رئیس جمهور حزب مخالف، اونی که میخواد جای این تلاش کنه که بیاد جای اینی که الان هست. آره حالا یه آدم گنده‌ای سیاستمداری تو استرالیا برگشته گفته که مهاجر دیگه نباید بیاد، مهاجرا برای این کشور خوب نیستن، استرالیایی‌ها از مهاجرا عقب موندن، خونه ندارن، فلان ندارن. وقتی خود استرالیایی هنوز صاحب این اون نشده چرا مهاجرا باید بیان؟ یکی دیگه هم آورده رو کرده که نخست وزیر در حال حاضر اومد تمام دیتا رو داد که گفت آقا به صورت متوسط مهاجرا خیلی بیشتر از استرالیا توی اقتصاد استرالیا نقش دارن و خیلی هم بیشتر از استرالیا به صورت متوسط تکس میدن. آره واسه همین برای همین به خودتون افتخار کنید که ما باری روی دوش این کشور نیستیم. آره اگه نیاز نداشتم وارد نمی‌کردم و همه چی بحث نیازه. همه جای دنیا میخوان وارد میکنن، ما هم کارمون رو انجام میدیم، ما هم تلاش میکنیم بهترین خودمون باشیم. نگاه مثلا سیب و خیاریم. بله ولی در حالت کلی یه روز خوب جذاب بود. آره. انشالله که یه دونه دونات فروشی اینجا هست کل شهر ما رو گرفته، کل شهر ما تو گولد کوست خیلی شعبات زیادی داره، در تمام جهانیه. استرالیا شعبه داره. بله ما جلوش پارک کردیم، میخوایم بریم با همسرم یه دوناتی بزنیم، با ما همراه باشین، دوناتاشو بهتون نشون بدم. دونات چیز سالمی نیست ما هم میدونیم، ولی یه دونه کوچولو بخوریم و بریم با هم اونجا و بعدش هم دیگه خدافظی کنیم ازتون، دیگه بیشتر از این متصدی اوقات شما نشیم. چقدر جذابه. Hey, how are you? Not bad. اینجا رو ببین، ما خرزوقی، ما پسته‌ای. برندشو بهتون نشون بدم. Krispy Kreme. آره اون بالا هم پکیجا رو براتون زده، چیزایی که میتونیم سفارش بدیم و اسمش چی بود؟ کریسپی کریم. اوکی. بعد بیرون برم هست، با ماشین میان تحویل میگیرن میرن. چی بخوریم؟ چشات داره برقی میشه. ما بریم سفارش بدیم برسیم خدمتتون. خدمت شما خانم جان. خواهش میکنم. میلک شیک موز. میبینم که بزرگش هم خریدی. اشغال آغاز کنیم. الان داشتیم فیلم میگرفتیم برای شما، آقای گفت ای شما یوتیوبرین فلان، کانالمون رو گرفت و توی بانینگز هم که داشتیم. این چیه؟ این چیه؟ چرا؟ باید اینه سلام کنی؟ از کجا بردی؟
چرا سر من بچه میذاری؟ تو سر من بکنی مثلا. سر من کوچیکه. آره بعد ما مبارک. بعدیم دونات بخوریم بهتون نشون بدم دوناتی که سفارش دادیم و ببخشید. خلاصه اینا وقتی میبینن داری فیلم میگیری انقدر ذوق میکنن و با ذوق میپرسن کانالتون چیه و متاسفانه متوجه زبون ما نمیشن، ولی الان یوتیوب خودش چیز میکنه ترجمه. چقدر کوچولی و این کجای منو میگیره؟ یه دونه دونات سیب و یه دونه دونات پسته فیل شده. راضی هستی شما من؟ جاتون خالی؟ همیشه که رد میشدیم ماشینا صف وایسادن از این دونات. من قیمتم بهتون بگم، ببخشید کل این پکیج با این شد $13. بفرمایید. همیشه ماشینا صف وایسادن دونات میگیرن بیرون برمیبرن خونه. یه بار سر کارمون رئیسمون چشم خبرش داری؟ نه جدی گرفتم، جدی موضوع رو خوشم اومده. کج نذاشتی؟ نوکش چرا نمیبره. خیلی کجه. الان که دست دادم فهمیدم کجه. رئیسمون یه بار خرید یه دونه جعبه از اینا آورد شرکت، بعد من نگاه کردم اسمش دیدم آها اینه. و همین دونات هم بزنیم و بریم خونه که بعد جمع کنیم. اگه پیشنهادی، راه بهتری، هر چیزی سراغ داریم برای ما بنویسین. ما دوست داریم که چیزای آره ما از شما خیلی تو کامنت ها یاد بگیریم. برای ما خیلی می‌نویسین و این نوشتناتون خیلی مفیده، به دردمون میخوره. مرسی که ویدئوی قبلی که رفتیم خونه دیدیم و من فکر نمی‌کردم اینقدر دوست داشته باشین. دقیق تمام خونه ها رو با ما نگاه کردین. حالا میریم خونمون تمام خونه رو بهتون نشون میدم. شاید باورتون نشه ما خود خونه رو خیلی ما خودمون خونه رو نمیدونیم چیه واقعیتش. خونه تمیز مرتب بود. خودمون خونه رو خیلی یادمون نیست. میریم با هم این دفعه کلید میگیریم میریم تو. شما هم با ماییم. مرسی که با ما هستین. با ما همیشه بهتون میگم واقعا مرسی، ازتون تشکر میکنم. شما بهترین دوستا، خانواده و همه کس هستین برای ما. واقعا میگم همه کس، چون ما با شما زندگی میکنیم همینجوری با هم تو هر ویدیو هستیم. و مراقب خودتون باشین تا ویدیو بعدی. لایک و کامنت یادتون نره. خیلی دوستتون داریم. چقدر نور اینجا خوبه، چقدر ویدیو با کیفیت اینجا. بله مراقب باشین. باش به کلتون تا ویدیوی بعدی. بای.